سلام دوستان، اینجا آرامگاه سعدیه، یکی دیگه از شاعرای بزرگ ایرانی در شیراز. سعدی در قرن هفتم زندگی می کرد و مهمترین آثارش بوستان و گلستان هست. من تو ویدئوی قبلیم از آرامگاه حافظ دیدن کردم که اونم مثل سعدی شهرت جهانی داره. حتما اون ویدئوی من رو هم ببینید. مردمی که میان اینجا تو این استخر سکه میندازن و حاجتاشون رو میگن و اعتقاد دارن که به خاطر شخصیت معنوی سعدی آرزوهاشون برآورده میشه.